بحث اینجا اینه که این مرکب سرویس میخواد، سرویس میخواد صبح تا ظهر، وقتی بدوه ظهر باید بهش نهار بدیم، باید بهش غذا بدیم، تا شب گردوندیمش، شب باید بهش خب شام بدیم، بعد باید ببریم نمیدونم بخوابونیم و خلاصه جگاه رو ببرش این ور رو ببرش اون ور رو نمیدونم نظافت و یه اتکلوم بزن و دیدم تگاه کنه، خلاصه باید بسازیمش، درست شد یا نه؟ بعد آیا میتونیم ندیم سرویس؟ نه، اگه سرویس ندیم نمیتونیم ازش استفاده بکنیم. اگه سرویس بدیم بعد یه عده میگن که چرا سرویس دادی؟ خب نمیدونم آی خواب فلانو، آی خوردن فلانو، آی نمیدونم چی فلانو، یعنی یه پارادوکسی میشه که بالاخره ما به این بیچاره برسیم یا نرسیم. نتیجه که از این بحث گرفتیم اینه که ما سرویس رو نمیتونیم ندیم، سرویس رو باید بدیم، اما اشکال از سرویس نیست، خود شکن آینه شکستن خطاست. داشتن یک ماشین خوب که سرویس شده هیچ عیبی نداره، بستگی داره اینکه شما باهاش میخواین چیکار بکنید. ما میخوایم سوار این ماشین بشیم، حالا باهاش چیکار بکنیم؟ یکی میخواد سوار این ماشینی که سرویس شده، نمیدونم چی شده، کارواش رفته، الان تمیز آماده، میخواد بره دزدی کنه. یکی میخواد بره باهاش نمیدونم مسیر کمال رو طی بکنه، درسته یا نه؟ این خود این ماشین گناه داره؟ گناه نداره، این ماشین گناه نداره، اون که سوارش میشه چه جوری از اون همه نرم افزار میخواد استفاده کنه او مسئله است. بنابراین این سرویس در یه جای به عنوان یک بخش دامچی نفس و اینها راجبش صحبت میشه و در واقع ما رو میکوبن که تو رفتی دنبال خوردن و خوابیدن و این حرفا و ما گیج میشیم که بالاخره نمیدونیم چیکار کنیم، بهش سرویس بدیم یا بهش سرویس ندیم. سرویس رو ما میدیم بهش، اما این راننده باید هدف درست دقیقی داشته باشه و بتونه از این مرکب بهترین استفاده رو چیکار کنه؟ داشته باشه، بهترین استفاده رو ببره. این یک مسئله است. حالا یک قضیه دیگه اینه که قبلا اشاراتی داشتیم بر مبنی بر این که خلقت خاص، خب خلقت عام، خاص عام. حالا وقتی که میایم به بخش عام دوباره میبینیم که از سطح خودش، سطح پایین خودش، از دنده چپش، خب نیاز دیگه، یک ماشین اگه به آب و روغن نیاز نداشت چقدر بهتر بود؟ بله خیلی بهتر بود. تا ماشین ساخته نشه آب و روغن معنی داره؟ تا ماشین ساخته نشه، تا ماشین نباشه کسی اسم آب و روغن می آورد؟ وقتی ماشین ساخته شد از خودش، در سطح خودش نیازش وقت مطرح میشه. تا ماشین نباشه نیازی هم نیست، تا آدم نباشه خوابیدن نیست، خوردن نیست. این میشه دنده چپ. دنده چپ نیازمندی رو نشون میده، یه نشون میده که ما باید برسیم، باید یه نیازه، وبال گردنمونه، هزینه سرباره، خب ولی از خودش گرفتیمش. یعنی اگه ماشین نبود آب و روغن و تنظیم فشار باد و اینا چی بود؟ معنی نداشت. از خودش گرفته میشه و اینجا از دنده چپش خب این نیاز و این هوای نیاز و این ماجرا از دل خودش ایجاد میشه. انسان خوبه که قدرت نیاز جنسی داشته باشه یا بده که داشته باشه؟ ببینید از یک زاویه پاداشه. از چه زاویه پاداشه؟ تا زمانی که ما ذهنمون سالم نباشه نیست، روان سالم نباشه نیست.
مثلا یه زمانی ذهن، حالا بحث کنیم که ما ذهن آشفته ای داریم، خب ذهن آشفته درگیر فلان بسیاری هم مشکله، روان مشکل داره. خب روان مثلا فرض کنید که افسردگی بیاد، همه چی تحت فشار است، حالا بیاد به جسم میرسه، قلب سالم نباشه، کبد سالم نباشه، مغز سالم نباشه، و همینطوری میبینید که یه سری چیزات باید تیپ بخوره، این همه اینا که سالم باشه میشه پاداش. حالا کی ذهن سالم داره؟ کی روان سالم داره؟ کی جسم سالم داره؟ خب پس اینها به پارادوکس برخوردیم. بعد از اون طرف قضیه یک مسئله پیش میاد که در واقع دوباره همون ماجرایی که خور و خواب و خشم و شهوت و فلان و بیسار رو به ما میگن. دوباره میخوایم بگیم که اینطور نیست، میخوایم بگیم که در واقع همه اینها نهایت شاهکاری است که خداوند در طراحی ما به کار برده، یعنی قدرت خلاقانه است که وجود داره. خدا اشتباه نکرده، دقت میکنید، خدا اشتباه نکرده که ما را با این قابلیت ها خلق کرده. کی اشتباه میکنه؟ ما اشتباه میکنیم که نمیدونیم از قابلیت ها چگونه استفاده باید کرد. دوباره مثل همون ماشینی میمونه که سرویس شده، همه چی آماده، دم در و این حرفا، الان کارواش رفته، برق افتاده بهش، حالا رانندهش نمیدونه با این ماشین چی کار میخواد بکنه، میاد دم در رو میگه بریم یه دور بزنیم حالا ببینیم که اصلا پرون، یعنی این راننده این ماشینی امکان نمیدونه حالا چی کار کنه، حالا تازه میخواد تو خیابون راه بیفته ببینه که خب ببینه که چی کار میخواد بکنه. خب کی مقصره؟ ماشین یا راننده؟ و یا اینه که ما بردیمش تعویض روغن و با تنظیم باد و نمیدونم تنظیم نمیدونم چرخ و فرمون و اینها بردیمش، آیا ما مقصریم؟ این بود که خود شکن آینه شکستن خطاست و ما معطوف شدیم به برنامه ریزی، معطوف شدیم و فرض گرفتیم که ماشینی داریم آخرین مدل نمیدونم چی، همه کاراش هم انجام شده، حالا ما باید طرح و برنامه داشته باشیم و نه اینی که بیفتیم به جان طراحی خداوند بگیم این اشتباه است، اینجاش اشکال داشته، این نمیدونم چرا اینطوری شده، چرا اینجا بمان شده. نه، ما نتونستیم، طراحی درست بوده، ما نمیتونیم از این طراحی استفاده بکنیم و نهایت استفاده رو داشته باشیم. یک چیز دیگری که در قبال بحث نفس که حالا انشالله یه کوچولو دیگه هم ادامه میدیم که بعد بتونیم توی این مقطع ببندیمش، اینه که اصولا راجع به مسئله نفس ما تعریف، حالا نمیدونم، من زیاد اطلاع ندارم، ما یه تعریف روشنگری بالاخره راجع به بحث نفس نداریم که لازمه ما این تعریف رو ایجاد کنیم، لازمه ما دقیق بدونیم که بالاخره کی کجاست، کارش چیه، و در واقع تعریفای حساب شده و دقیقی رو راجع به این مسئله داشته باشیم و مکتوب و مدون و خلاصه تکلیفمون با خودمون معلوم باشه. به قولی فرمایش دوست عزیزم، وقتی گفتیم روح، بدونیم روح کارش چیه، وقتی گفتیم این کارش چیه. حالا تو دیتیل هایی که از اینها به دست میاد اینها تعریف میشه. توی بخش هایی که در خدمت نفس هست مثل روح اینها تعریف میشه، تعریفش میکنیم و دقیقاً آخر عاقبت با یه نگاه به این ماجرا فلسفه خلقت با دستمون بیاد که طراح خواسته چی کار بکنه و هدفش از این طراحی چی بوده. یعنی حالا یه دورنمای کلی نمیگیم میتونیم همه حرفا رو در یه شکل بزنیم، ولی امیدوار هستیم که بتونیم به این طرح نزدیک بشیم. بفرمایید. تو اجزای نفس فهمیده روح منفی و همزاد منفی، درسته؟
بله از اجزایی که من متحرک رو داره خب تشکیل میده. خب این روح منفی همونه که در واقع منکوبه دیگه، نفس اجدرهاست، آن او کی خفته است، از غم بیارتی افسرده است. حالا همین روح منفی میاد استفاده میکنه از اون سرویس ها، یعنی با به جایی که مثلا سرویس بدیم به خودمون، مثلا بخوریم به اندازه‌ای که بدنمون سالم باشه، میام شکم چرانی میکنیم. این قسمتش که منکوب شده توی توجه بفرمایید که یک ماشین دو تا چرخ داره یا یک کالسکه دو تا اسب داره، دهنه این وری رو میکشه این ور میچرخه، دهنه اون وری رو میکشه این ور میچرخه، درسته یا نه؟ و بحث اینجاست که این فرمان چطوری میخواد که از امکانات استفاده بکنه. دوباره یه جای برمیگردیم ببینیم که به اصطلاح اونها دوباره چیز نیستن، اونها دارن ماموریت های ثابتی رو انجام میدن و این راننده است که به این ور بچرخونه یا به اون ور. آیا چرخ ما یا این قربالک فرمان ما مقصره؟ دوباره برمیگردیم به یک راننده. اونها نرم افزارن، فلم ها، فجور ها و تقوا ها. ما اینو دادیم، اینم دادیم، درسته؟ دوباره انتها برمیگردیم همه جا به کی؟ به راننده. اگه برگردیم به اونا چی میشه؟ چه اتفاقی میفته اگه ما تقصیر رو بندازیم گردن مثلا شهوت بندازیم گردن چی میشه؟ خب میگیم خدا اشتباه کرده، اشتباه طراحی کرده، نمیبایستی این چرخ ما مثلا این سگدستش میتونست اینو که از این بریم ور. اگه ثابت بود خب ما دیگه ثابت میرفتیم دیگه، خب فرمونم نمیخواست که بپیچیم این ور یا بپیچیم اون ور. این طراح خودروه اشتباه کرده که اصلا قابلیتی داده که چرخ ها میتونه به چرخه، او اشتباه کرده. خب اگر که اون اینا رو نمیذاش منم نمیرفتم تو جدول بزنم دو نفر رو بکشم، درست شد؟ اگر که به ما نرم افزاری داده نمیشد که من بتونم این ور بچرخم یا اون ور بچرخم، خب در این صورت من هم اشتباه نمیکردم. وقت میدونی یعنی چی میشد؟ یعنی اصلا اساس طراحی ما اصلا تغییر میکرد. ببینید هر جا بریم برمیگردیم به راننده، راننده نه قابلیت هایی که به اصطلاح خود وسیله داره یا مسائلی که در خدمت خود وسیله است. استاد ببخشید، گرایش منفی پس تو وجود ما جز نرم افزارا نهاده شده و باید مهار شود. بله، بیرون از ما نیست، فقط یعنی فقط موجود غیر ارگانیک نیستن که ما را هدایت به شر میکنه، خود تو وجود اون هم گذاشته شده عوامل. بله نرم افزار، بله همینه دیگه موضوع. پس مهار نفس معنی داره دیگه. خب ببینید ما که داریم خود کشتن نفس هم معنی داره، یعنی نرم افزارا رو خاموشش کن. ببینید توجه بفرمایید که حالا میخوایم این کارو بکنیم، میخوایم چیزو بکشیمش، خب باید با یه پوت بریم بیفتیم جون رادیاتور ماشینمون، بیفتیم جون به اصطلاح چیزش که در واقع روغن میخواد و دامی سرویس ها رو میخواد. استاد ما نیازمون به خوردنه که نمیافتیم به جونش، نیازمون به شکم پرستی رو میافتیم به جونش. آها بس، پس داریم به یه جایی میرسیم که من همون رو خدمتتون عرض بکنم. ببینید ما یک جایی اینطوری میشه، اینطوری میشه که شما باید شکم رو سیر کنید. پس سیر کردن شکم، اعضای غریزه جنسی، نمیدونم خواب، همه اینا باید بدین. اگه میتونید ندید به من بگین، نمیتونیم بگین میتونید نمیتونید. پس من دارم خدمتتون میگم که بحث کشتن چه معنی میده اینجا؟ بحث هدایت داریم، یعنی این سرویس ها رو دادیم، حالا میخوایم ازش کار بکشیم، حالا رو میکنیم به این ماشینی که آمادش کردیم، حالا رو کردیم به این که خب ما چی میخوایم از این جسم؟ شما چی میخواید از این مرکب و این چیزی که سوارشه؟ چی میخواین؟ شما نمیتونی چیزی بکشین،
خواب یه شب نخوابی، دو شب نخوابی، سه شب نخوابی، یک ماه نخوابی، دو ماه نخوابی، بالاخره چی؟ توجه فرمودین؟ اشکال اساسی اونجا پیش میاد. کشتن تو کار نیست. سرویس دادی؟ باید بدین. اگه ندیم ظلم، ظلم به مرکب، ظلم مطرح میشه. خب حالا اما سرویس کردی، همه چی مرتب منظم، خب چه میخوایی؟ چی کار میخوای انجام؟ خب چی کار میخوای انجام بدی؟ چه کار میخوای بکنی؟ چی میخوای به هستی ارائه بکنی؟ چی گرفتی؟ چی میخوای به هستی ارائه بکنی؟ و خلاصه آخر قضیه بالاخره یالا بگو ببینیم همه سرویس بهت دادیم، حالا چیکار میخوای بکنی؟ به عبارت به زبان ساده مثل مثلا شما برمیگردید فرزندتو میگید بابا جون من مدرسه بهترین مدرسه فرستادم، سرویس گرفتم، بهترین کتاب، بهترین فلان، معلم گرفتم، همین حرفا، بگو ببینیم چیکار میخوای بکنی؟ منظورتون چیه؟ یعنی حالا نوبت توه، چه بازدهی داری؟ چه راندمانی از این سرویسی که گرفتیم؟ چه راندمانی داریم؟ درست شد یا نشد؟ منظور اینه. اونجایی که بحث من بحث کشتن نفس میاد یعنی چی؟ یعنی این طراحی ها اشتباه بوده یا نه دادن ولی گفتن که ببین دادیم ولی اصلا نباید تو بخوابی، نباید نمیدونم غذا بخوری. یعنی چی؟ این یک پارادوکسی به وجود میاره. البته احتمالا اونا منظورشون همین شاید بوده ولی به عبارتی شاید نشده اونطور که باید و شاید عنوان بشه و بیان بشه. بنابراین تو این دیدگاه بحث کشتنی نیست، او درست طراحی کرده، ما هم به دیده اعجاب انگیز نگاه میکنیم و شکرگزاریم و شاکریم. خب اما بعد از اینکه همین کارا رو به خودمون که خب حالا از همه این به اصطلاح نهایت شاهکار خلقت و طراحی رو استفاده کردی، حالا چیکار میخوای بکنی؟ چیکار میخوای؟ چه راندمانی داری در هستی؟ چه چیزی میخوای به هستی ارائه بکنی؟ البته این بحثامون هم مهمه، جا نمیمونیم، ولی دقت بفرمایید که واقعا یکی از ظریف‌ترین بحث‌های این دوره همین چهار تا کلمه که الان با هم صحبت کردیم، بحث بسیار بسیار ظریف و حساسی است که من امیدوارم دوستان عنایت کامل و کافی داشته باشن، چون اگر درست متوجه نشیم بدفهمی ایجاد میکنه. توجه میکنین؟ یه ذره نمیدونم عنایت نداشته باشیم بدفهمی زیاد ایجاد میکنه. یعنی مثلا فرض کنید که یک کسی ممکنه بگه خب هر جمعه توجیه شد دیگه. خوب نه، اصلا دقیقا ما داریم یک همه چیز رو به زیر سوال میکشیم که تو که استفاده کننده بودی یالا بیا حساب کتاب رو پس ببینیم که حالا چیکار کردی، چیکار میخوای بکنی. خب دقت بکنید این به اصطلاح به زیر سوال کشیدن همه چیزه، همه چیز، همه چیز، همه چیز. چرا؟ چون ما میریم مثلا وقتی که هدف شد مثلا فرض کنید کشتن نفس، میریم اونو بعد دست از با دراسته بعد میگریم میگیم خب ما نتونستیم دیگه، اینا کار سختی بود، خب مشکل بود، یه توضیح داره میگیم خب بسش بر نیومدیم، بعدم ولش میکنیم و دیگه میچسبیم میزنیم. اما اینجا دیگه این مسئولیت سنگین برداشته شده، ولی در قبالش پاسخگو باید باشیم که خب برای هستی چیکار کردیم، چه دستگیرمون شد از هستی، و این ما رو هر لحظه زیر یک علامت سوال وحشتناک قرار میده و خواب راحت رو از چشممون میگیره و به اون سادگی خلاصه نیست.